تیتر اول امشب: آغاز سال جدید تحصیلی در ایران و سردرگمی خانواده‌ها، رفتن یا نرفتن، انتخاب دشوار بین تحصیل و ریسک انتقال کرونا. پیروزی دیپلماتیک برای ترامپ و نتانیاهو، عادی شدن روابط کوزوو و اسرائیل همزمان با انتقال سفارت صربستان از تل‌آویو به اورشلیم. و وقتی به چشمانتان هم نمیتوانید اعتماد کنید، جعل عمیق زیر ذره‌بین. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. مدارس بیشتر شهرهای ایران که در وضعیت قرمز بودن امروز با وجود هشدار شماری از متخصصان پزشکی باز شدن. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران میگه آموزش و پرورش مراقب وضعیت و این فقط رسانه‌های ضد انقلابن که دارن نق میزنن. با این حال خیلی از خانواده‌ها امروز بچه‌هاشون رو با نگرانی به مدرسه فرستادن. این در شرایطی که بر اساس اعلام وزارت بهداشت 13 استان از جمله تهران در وضعیت قرمزن. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از خبرنگاران و کارشناسان این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال خواهیم کرد. پیش از هر کس اما بریم سراغ همکارم در واشنگتن دی سی، شاهد علوی، که اولین روز مدرسه در ایران رو خبرش رو دنبال کرده. در چه شرایطی مدارس باز شدن شاهد؟ خب عملاً شما اشاره کردید بعضی از استان‌ها قرمز هستن و هشدار دارن. استان‌های قرمز بیشترن، بر اساس استاندارد وزارت بهداشت اما اعلام نمیشه. در این شرایط گفتن که باید بچه‌ها به مدرسه بیان و به نظر میرسه دلیل اصلی این خواهد بود که اینها نگران بحث از بین رفتن در واقع مدارس غیر انتفاعی هستن. جدا از مدارس خیلی خاصی در تهران هستن و با بودجه بالایی عملاً کار میکنن و چندان تابع این پروتکل‌ها اینها نیستن، به خاطر اینکه وضعیت مناسبی دارن، فضای مناسبی دارن برای آموزش. عملاً 99% مدارس انتفاعی به همین شهریه‌ای که میگیرن وابسته هستن. معلم‌های زیاد اونجا کار میکنن. اینها اگر از بچه‌ها شهریه نگیرن عملاً باید ببندن. به این ترتیب این بازگشایی به نظر میرسه تنها یک امکانی هست برای این که به یک شکلی هم وضع عادی نشون بدن، هم مدارس غیر انتفاعی و دولتی رو که به کمک‌های مردم وابسته هستن نجات بدن. ممنونم از شاهد علوی، همکارم در واشنگتن دی سی. امروز سال تحصیلی در شرایطی در ایران شروع شد که خیلی ها نگران بدتر شدن وضع شیوع کرونا هستند. این نگرانی البته در همه جای دنیا هست. در ایران بیش از 14 میلیون دانش آموز در سال تحصیلی جدید به مدرسه میرن که 1.5 میلیون نفر از اونها کلاس اولی ان. دانش آموزان در حالی امروز به مدرسه میرفتن که 13 استان کشور در وضعیت قرمز و 15 استان دیگه در وضعیت زرد هستن. آموزش و پرورش میگه در شرایط قرمز آموزش مجازیه و در شرایط زرد مدارس میتونن زوج و فرد بشن یا ساعت‌هاشون رو تغییر بدن. با این حال بسیاری از والدین و معلمان نگران افزایش بیماری هستند. در تهران هم وضعیت قرمزه ولی مدارس باز شدن. تضمینی در کار نیست. حالا ما 2 تا چشم داریم، 2 تا دیگه هم قرض می‌کنیم، مواظب بچه‌ها هستیم، ولی باید مدرسه این رو بده که هر روز کلاس از کف نیمکت همه ضد عفونی بشه. اگر قرار باشه اینجوری نباشه، من خودم فکر می‌کنم که همین در خطر. بر اساس قانون تحصیلات در 2 دوره ابتدایی و دوره متوسطه اول در ایران اجباریه. حالا معلوم نیست اگر والدین نخوان بچه‌شون رو به دلیل کرونا به مدرسه بفرستن تکلیف چیه. امروز هم حسن روحانی رئیس جمهوری ایران گفته نمیشه بچه‌ها رو به زور و با دستبند به مدرسه فرستاد. امیدوارم آنچنان معلمین و مدیران و خانواده ها در سلامت فرزندان و خود عزیزان ما در سلامت خودشون کوشا باشند که هیچ مشکلی در هفته‌های آینده و در ماه‌های آینده از بازگشایی مدارس در کشور نداشته باشیم. آموزش و پرورش گفته در شرایط قرمز آموزش مجازی رو ادامه میده، اما هنوز 40% دانش آموزان توی ایران از امکان استفاده از برنامه شاد برخوردار نیستن و موبایل یا تبلتی که بشه باهاش از این برنامه استفاده کرد رو ندارن. رفتن به مدرسه اونم برای کلاس اولی ها همیشه با هیجان و استرس همراهه، ولی امسال با بحران کرونا در ایران این وضع خیلی متفاوت‌تر از همیشه است. بچه‌ها امسال گذشته از تهیه کتاب و مواد آموزشی، همکلاسی‌های جدید و چیزای از این قبیل، حالا باید با غول کرونا هم شاخ به شاخ بشن.
سعید پیوندی، جامعه شناس و استاد دانشگاه لورن از پاریس با ماست. آقای پیوندی، حالا خیلی ها دارن انتقاد میکنن بر دولت ایران که چرا مدارس رو باز کرد نکرد. این یه چالشی است که واقعا در سراسر جهان وجود داره و میخوام ازتون بپرسم آلترناتیو چه هست؟ برای اینکه برای خیلی از خانواده ها هم نفرستادن بچه به مدرسه گزینه دشواری هست. بعضیا سر کار میرن، برای بعضیا همین مدرسه در واقع فرصتی ایجاد میکنه تا خانواده ها بتونن به کارهای دیگه شون برسن. میخوام بپرسم که راه حل چیه، چه در ایران چه در جاهای دیگر دنیا؟ ببینید، همونجوری که گفتین در حقیقت اونچه که این پرسش بزرگ و چالش بزرگیه که با شروع سال تحصیلی در مقابل همه نظام‌های آموزشی قرار داره. در ایران هم وضع به همین ترتیبه. چیزی که ایران رو متفاوت میکنه نسبت به کشورهای دیگه دو تاست. اول اینه که سیاستی که اتخاذ میشه بر مبنای نوع همگرایی و تفاهم بین بخش‌های مختلفی که تصمیم گیرنده هستن، یعنی بخش‌های طبی، پزشکی و سیاستگزار و امورش نیست، برای اینکه ما حرفای خیلی ضد و نقیض میشنویم و همین در واقع بر اضطراب خانواده‌ها و دانش آموزها اضافه میکنه. دوم اینه که معلوم نیست که از پروتکل‌هایی که صحبت میشه یا در مدارس به دقت رعایت میشه و یا امکانات لازم وجود داره و یا اگر مشکلی پیش میاد ما آموزش جایگزینی که قرار پیشنهاد بکنیم به جای آموزش حضوری آیا به طور واقعی برای همه کار میکنه یا نه. همه این مسائل در حاله از ابهام قرار دارن. برای همینم در واقع خیلی از خانواده ها و خیلی از دانش آموزان نمیدونن در واقع بالاخره باید رفت یا نباید رفت، برای اینکه اگه قرار باشه بچه‌ها نرن به مدرسه، اون آموزش جایگزینی که قرار پیشنهاد بشه به این آموزش معلوم نیست که این آموزش در واقع وجود داشته باشه و معلوم نیست که همه بتونن همونجوری که در گزارش شما هم به درستی اشاره شد به اون آموزش دسترسی داشته باشن. ما راه حل 37 راه حل نداریم. راه حلی که داریم اینه که در مقابل آموزش حضوری بتونیم اشکال مختلف آموزش مجازی رو جایگزین کنیم یا رفتن به مدرسه در زمانهای متفاوت بین گروه‌های دانش آموز. یعنی راه حلایی که وجود دارن اینا هستن و در واقع در ایران من فکر میکنم که مشکل ما یه نوع سردرگمی و آشفتگی سیاسی و تصمیم گیریه که در حوزه آموزش ولی در حوزه دیگه هم در واقع عملاً دیده میشه. سعید پیوندی، جامعه شناس در پاریس، ممنونم از شما. دولت بریتانیا برای اولین بار به طور رسمی بدهیش رو به ایران بابت یک قرارداد تسلیحاتی که در زمان محمد رضا شاه پهلوی بسته شده بود پذیرفته. باز پرداخت این بدهی میتونه به آزادی نازنین زاغری، شهروند ایرانی بریتانیایی که از سال 95 در ایران زندانیه، کمک کنه. البته هیچ کدام از دولت‌های ایران و بریتانیا رسما نگفتن که حل این اختلاف مالی به پرونده نازنین زاغری ارتباطی داره، ولی گفته شده که قاضی پرونده در یکی از جلسات مشخصاً به خانم زاغری گفته بود تا زمانی که بریتانیا بدهی ایران رو نپردازه اون رو آزاد نخواهد کرد. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از پیتسبورگ در آمریکا با ماست. آقای آرامش، بگم منم دو دشواری الان وجود داره. یکی اینکه از چه مکانیزمی این پول رو باید بریتانیا به ایران پرداخت بکنه و دو، فارغ از این که ایران و بریتانیا چه بگن، حداقل روی سطح به نظر میاد که به شکلی دارن پولی میدن برای آزاد کردن یک نفر که میشه عنوان گروگان رو شاید برش گذاشت. یک بخش این قضیه پولهای پرداخت شده برای تانک‌های چیفتن بریتانیاست که در زمان خودش یکی از بهترین تانک‌های نبرد و تانک‌های برای نیروی زمینی بوده. شاه فقید ایران اینها رو خریده بوده و مقداری از اونها تحویل داده شد، بسیار تحویل نداده شد. بخش دیگر این قضیه این هستش که آیا به یک نظامی که میآید شهروند کشور دیگری رو گروگان میگیرد، حالا ممکنه که پول به حقی هم بهش بدهکار باشن، اما اگر من شما با هم یک تصفیه حساب مالی داریم، من نمیام مثلا یکی از اعضای خانواده شما رو گروگان بگیرم تا شما پس بدید. بخشیش بخش این بحث حقوقی است، بخشیش بحث سیاسی است. از لحاظ حقوقی بله، دادگاه خود دولت بریتانیا حتی تلویحاً این رو گفته که این پول رو باید پس بده. مسئله اینجاست که چجوری اگر از لحاظ قانونی بخوایم به این قضیه نگاه کنیم، به خاطر تحریم‌های ایالات متحده هیچ سیستم و نظام بانکی رو شما پیدا نمی‌کنید که بخواهد چند صد میلیون دلار یا در بعضی از تخمین‌ها با سود و غیره و موزالک و اینها بیشتر از این بخوام به ایران تحویل بدن. اون موقع باید چیکار بکنن؟ باید کاری بکنن که آقای اوباما کرد زمان برجام که 1001 حرف حدیث هم توش بود. 1.7 میلیارد دلار دادگاه هیگ به ایران
حکم داده بود در مورد تسلیحاتی که شاه فقید خریده بود و اینها تحویل نداده بودن بعد از انقلاب جمهوری اسلامی و 400 میلیون دلار از این 1.7 میلیارد دلار رو اونها آمدن شبانه سوار هواپیمای بینامونشان کردن و به تهران فرستادن. بخش دیگهش بخش سیاسی است و بخش امنیتیش هست. آیا گروگان گرفتن رو باید تشویق کرد یا خیر؟ ایالات متحده یا کشورهای دیگه همیشه به قول معروف یک به سیاست علنی که داشتن سیاستشون بود که ما با گروگانگیر مذاکره نمی‌کنیم، اما می‌بینیم که در عملی اتفاق میفته و خانم رادکلیف الان چند سال است که اونجا در بند، الان در عملا خانه به سر میبره ولی عملا در حصر فرزندش رو ندیده و شوهرش رو سالها ندیده و ایشون فقط یک نمونه نیست. نمونه‌های بسیار دیگه بودن در ایالات متحده از بریتانیا که رفتن اونجا، از فرانسه، از استرالیا و دولت اونها رو گروگان گرفته. پس بخشیش حقوقی است، چگونگی انتقال این مبالغ از طریق کشورهای غربی به بانک مرکزی جمهوری اسلامی، از اون طرف مسئله سیاسی است. آیا کسی که میاد تفنگ و ماشه رو بر گردن شما میگذارد باید همکاری کرد یا نه؟ ممنونم از شما. آرش آرامش در پیتسبورگ پنسیلوانیا در آمریکا. صربستان و کوزوو با میانجیگری آمریکا روابطشون رو عادی کردن. علاوه بر این، صربستان گفته سفارتش رو در اسرائیل به بیت المقدس یا اورشلیم منتقل میکنه و کوزوو هم اعلام کرده که اسرائیل رو به رسمیت میشناسه. البته اسرائیل هم تا پیش از این کوزوو رو به رسمیت نشناخته بود. موفقیتی بزرگ برای دولت ترامپ. من خرسندم که این توافق تاریخی مهم را اعلام کنم. صربستان و کوزوو هر دو متحد شدند که روابط اقتصادی خود را عادی سازی کنند. این دو کشور سالها بلکه دهه‌ها برای رسیدن به تفاهم تلاش کردند. اما نگاهی بندازیم به تاریخ چند دهه اخیر کوزوو و روابطش با صربستان و اینکه چرا اصولاً این توافق اهمیت داره. کوزوو یک کشور با اکثریت بیش از 90% مسلمان و آلبانیایی تباره توی منطقه بالکان، اینجا در جنوب شرقی اروپا. اما یک اقلیت حدوداً 4% سرب تبار هم اینجا زندگی میکنه. کمی بعد از جنگ جهانی دوم و در دوران رهبری تیتو، دولت یوگسلاوی وضعیتی برابر با یک جمهوری به کوزوو داد. این یعنی اینکه این کشور حق قانونگذاری پیدا کرد. با مرگ تیتو و فروپاشی یوگسلاوی در ابتدای دهه 90 میلادی دعواهای قومی دیرینه بین سرب‌ها و آلبانیایی تبارها شدت گرفت و در جریان جنگ کوزوو در اواخر دهه 90 میلادی به اوج رسید. آلبانیایی تبارها خواستار استقلال کامل بودند و سرب تبارها به رهبری میلوسوویچ از اعطای استقلال به کوزوو سر باز می‌زدند. این اختلاف باعث جنگ خونینی شد، جنگی که در نهایت با دخالت ناتو به پایان رسید و ناتو یوگسلاوی رو مجبور کرد که نیروهاش رو از کوزوو خارج کنه. شورای امنیت سازمان ملل یک حکومت موقت در کوزوو ایجاد کرد و بعد از 9 سال در فوریه سال 2008 میلادی پارلمان کوزوو اعلام استقلال کرد. بیشتر کشورهای عضو ناتو و اتحادیه اروپا کوزوو رو به رسمیت شناختن، اما چین و روسیه، دو عضو دائم شورای امنیت، هنوز کوزوو رو به رسمیت نمیشناسن و برای همین نتونسته عضو سازمان ملل بشه. صربستان هم که تا پیش از همین توافقنامه اخیر کوزوو رو به عنوان یک دولت مستقل به رسمیت نمیشناخت، توافقی که به نظر میاد بیشتر جنبه اقتصادی داره و شاید تا رفع کامل اختلاف دو کشور هنوز راه مونده باشه. ما هنوز مشکلاتمان را حل نکرده ایم و هنوز اختلافات زیادی داریم، اما تأسیس یک منطقه اقتصادی واحد با کوزوو گام بزرگی رو به جلوست. من فکر می‌کنم این لحظه بسیار خوبی برای کوزوو و برای منطقه است. به نظرم ما قدم بسیار بزرگی در جهت عادی سازی کامل روابط برداشتیم. این امر در نهایت باعث میشه دو کشور به صورت دو جانبه یکدیگر رو به رسمیت بشناسند. آرش عزیزی، پژوهشگر تاریخ در دانشگاه نیویورک از همین شهر، در شهر نیویورک با ماست. آقای عزیزی، به نظر میاد آقای ترامپ، دولت آقای ترامپ با یه تیر نه 2 تا 3 تا نشانه با هم زده. بله، در واقع خب میشه گفت یک موفقیت دیپلماتیک برای دولت ترامپ هست، همونجور که اشاره کردین. البته یک موضوع دیگه هم که کمتر بهش اشاره شده و اون هم به موفقیت در واقع مربوط میشه و به ایران مربوط میشه، اینه که در ضمن هم صربستان و هم کوزوو توافق کردن که حزب الله لبنان رو سازمان تروریستی اعلام کنن و فعالیتاش رو محدود کنن. و بعد اشاره کرد که ریچارد گرنل، همون کسی که سفیر آمریکا بود 2 سال در آلمان و مدتی حتی رئیس در واقع سازمان سیا و مدیر کل در واقع دستگاه اطلاعاتی آمریکا بود به طور موقت و از دیپلمات‌های مورد علاقه ترامپ هست، الان مسئول فایل صربستان و کوزوو شده و نقش مهمی داشت در رقم زدن این توافق، در واقع که همونجوری که گفتی دستاورد دیپلماتیکی برای ترامپ محسوب میشه. اگر بگید فکر می‌کنید با شرایط جدید چقدر این احتمال وجود داره که کوزوو در سازمان ملل هم به عنوان یک کشور مستقل شناسایی بشه؟
ببین هنوز چند اتفاق دیگه باید بیفته، چون الان توافق اقتصادی شده در واقع بین صربستان و کوزوو و به ادامه مذاکرات در واقع بستگی داره. حتی صربستان جالبه که اعلام کرد که خوشحال نیست از اینکه اسرائیل کوزوو رو به رسمیت شناخته. یک در واقع پیچیدگی است، یعنی صربستان هنوز نظر سیاسی استقلال کوزوو رو به رسمیت نمیشناسه، اما یک سال اعلام کردن متوقف میکنن اون کارزارهای بین‌المللی که دو طرف داشتن. یعنی کوزوو تا یک سال سعی نمیکنه به سازمان ملل بپیونده، صربستان هم تا یک سال سعی نمیکنه جلوش رو بگیره. اما در واقع آقای ووچیچ و هوتی از دوشنبه میرن بروکسل تا اونجا به اون مذاکراتی که تحت لوای اتحادیه اروپا بیش از 10 سال ادامه داره ادامه بدن. و به نظر میرسه با توجه به این توافق اخیر، با توجه که پرواز بین بلگراد و پریستینا برقرار میشه، با توجه به که کوزوو الان اضافه میشه به اون شنگن کوچک که میگن در واقع سفر بین صربستان، آلبانی و مقدونیه شمالی آزاد میشه برای که شهروندان کوزوو و مرزها برداشته میشه، به نظر میرسه موانع بیشتری برداشته شده باشن تا راه کوزوو هموار بشه. مسئله دیگه‌ای هم که البته هست اینه که میدونی هاشم تاچی رئیس جمهور کوزوو در واقع مورد پیگرد دیوان‌های بین‌المللی قرار گرفته به علت نقشش در جنایات جنگی احتمالی در جنگ کوزوو و چند مأمور دیگر کوزوو. احتمالاً آقای تاچی باید از کرسی ریاست جمهوری کنار بره تا وقتی که بتونه، برای اینکه کوزوو بتونه عضو رسمی سازمان ملل بشه یا حداقل اون پرونده قضایی به جای دیگری برسه. ممنونم از شما آرش عزیزی، پژوهشگر تاریخ در دانشگاه نیویورک از همین شهر با ما. تصاویری زنده داریم از بیروت. یک اتفاق جالب در 48 ساعت گذشته افتاده. گروهی از نیروهای امدادی در بخشی از این شهر که به خاطر انفجار اخیر در بیروت تخریب شده سیگنال هایی دریافت کردن که نشون میده ممکنه یکی از افراد یا افرادی در این ساختمان که زیرش مدفون شدن هنوز زنده باشن. از ساعتی پیش نیروهای امدادی لبنانی در این محل حاضر شدن و با سگ و تجهیزات امدادی در تلاش هستند تا شاید بتونن یکی از کسان یا کسانی که در زیر آوار احتمال داره هنوز زنده باشه رو از زیر آوار بیرون بیارن. اوباما به ترامپ فحش داده. جو بایدن توی یه مصاحبه تلویزیونی خوابش برده و نانسی پلوسی توی یه جلسه پرسش و پاسخ مست بوده. هر سه این ویدیوها رو میتونید توی شبکه‌های اجتماعی ببینید. سوال اما اینه که آیا این ویدیوها واقعی بودن؟ امشب تکنولوژی جعل عمیق یا دیپفیک رو زیر ذره بین میبریم که انتخابات آمریکا اونو دوباره به تیتر اول خبرها آورده. جعل عمیق یا دیپ فیک ترکیبی از کلمه‌های تکنولوژی یادگیری عمیق و جعلیه. اما بذارید زیر ذره بین امشب رو در مورد جعل عمیق با یه ویدیو شروع کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. ایرانیان سلام، شب بخیر، خوش آمدید. البته که نه من استخدام صدا و سیما شدم و نه مجری 23. فقط یه اپ ساده صورت من رو روی کله مجری 23 گذاشته. اگر وقت بذارید و کمی پول خرج کنید خیلی طبیعی تر از اینها هم در میاد. به این میگن دیپ فیک. به نظر خیلی هم بامزه میاد، اما وجه تاریک و خطرناکی هم داره. جعل عمیق نسل جدید دستکاری ویدیو و صداگذاریه، مثل همین عوض کردن صورت من با مجری 23. این در واقع یه نوع تکنولوژی تشخیص چهره است با استفاده از هوش مصنوعی. از نسل قدیمی‌تر این فناوری‌ها توی فیلم جنگ ستارگان هم استفاده شده. کله پیتر کوشینگ رو که 20 سال پیش مرده گذاشتن روی سر یه بازیگر دیگه برای قسمتی از فیلم جنگ ستارگان که همین 2 سال پیش هم اکران شد. I grow tired of asking this, so it'll be the last time. Where is the rebel base? When has become now, Director Krennic. The Emperor will tolerate no further delay. You have made time an ally of the rebellion. I suggest we solve both problems simultaneously with an immediate test of the weapon. کاری که تا همین چند سال پیش هفته‌ها زمان می‌برد و به کلی متخصص نیاز داشت، حالا در دسترس همه است و با اپ‌های مختلف میشه انجامش داد. در واقع از 2 سال پیش هوش مصنوعی امکانی به وجود آورده که شما یه سری عکس از خودتون به کامپیوتر میدید و ویدئویی مثلا از ترامپ رو هم وارد سیستم می‌کنید و نرم افزار صورت شما رو روی ویدئوی ترامپ میذاره، طوری که حرکات صورت شما رو با ویدئو تطبیق میده و شما جای ترامپ حرف میزنید. حالا این تکنولوژی اینقدر پیشرفت کرده که با یه عکس هم میشه این کار رو انجام داد.
We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time, even if they would never say those things. So, for instance, they could have me say things like, I don't know, Killmonger was right. Or, how about this? Simply, President Trump is a total and complete dipshit. این ویدئوی اوباما که نزدیک به 8 میلیون بار هم دیده شده جعلیه. در واقع وجه تاریک این تکنولوژی انتشار اطلاعات نادرست و اخبار کذبه. مثلا جعل چهره و صدای سیاستمدارا یا جعل فیلم‌های پورنوگرافی بازیگرا یا حتی افراد معمولی. گرچه شاید هنوز بشه ویدئوی جعلی رو از حقیقی تشخیص داد، اما با پیشرفت تکنولوژی این کار سخت‌تر و سخت‌تر میشه. I wish I could keep telling you that our mission in life is connecting people, but it isn't. We just want to predict your future behaviors. این یکی هم جعلی بود. مارک زاکربرگ هیچ وقت این حرفا رو نزده بود. شاید باید به ویدیوهایی که تو شبکه‌های اجتماعی می‌بینیم یا حتی تلفنی که بهمون میشه مشکوک باشیم یا دست کم حواسمون رو بیشتر جمع کنیم. تعداد ویدیوهای جعل عمیق که سال 2017 یعنی 3 سال پیش منتشر شد زیر 8000 تا بود. سال 2018 این تعداد به بالای 14600 تا رسید. 96% از این ویدیوها پورنوگرافی بودند که نزدیک به 134 میلیون بار در 4 سایت پورن دیده شدند. آمار استخراج شده از 5 تا سایت پورنوگرافی جعل عمیق نشون میده که این وبسایت‌ها مشخصاً زنان رو هدف قرار دادن. با اینکه 90% سوژه‌های این ویدیوها ملیت غربی داشتن، اما 1/4 کره‌ای و 3% هم هندی بودن. این نشون میده که مشکل جعل پورنوگرافی که به زنها بیشتر آسیب میرسونه یه مسئله جهانیه. مثل اپ دیپ نود که پوشش بدن رو محو می‌کرد و میشد تن برهنه رو دید. نکتهش این بود که فقط بدن برهنه زنها رو نشون میداد، چون برای یادگیری الگوریتم فقط تصاویر تن زنان به سیستم وارد شده بود. البته صاحبان این برنامه بعدها اون رو حذف کردن. President Trump is a total and complete dipshit. Now, you see, I would never say these things, at least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. واقعیت اینه که احتمال باور اخبار نادرست زیاد و انتشار اطلاعات غلط راحته و تا این که بخواد ثابت بشه که فلان ویدیو دستکاری شده و جعلیه شاید کار از کار گذشته باشه. اوایل امسال فیسبوک، تیک تاک و توییتر انتشار تصاویر و صداهایی که با جعل عمیق درست شده بودن رو ممنوع کردن. حالا مایکروسافت هم نرم افزاری ارائه کرده که هدفش غربال تصاویر حقیقی از صدا و تصاویر تکنولوژی جعل عمیقه. جالب این که این نرم افزار برای همه نیست و در اختیار مؤسسات خاصی قرار میگیره و هدفش جلوگیری از دروغ پراکنی در آستانه انتخابات ریاست جمهوری آمریکاست. در دوره‌ای زندگی می‌کنیم که انگار خودمون دیگه توانایی مبارزه با الگوریتم‌هایی که خودمون درست کردیم رو نداریم. باید الگوریتم‌ها رو به جنگ خود الگوریتم‌ها بفرستیم. خب اجازه بدید بریم به اسرائیل، جایی که بار دیگه مخالفان دولت نتانیاهو امروز هم به خیابان‌ها اومدن و خواستار استعفای دولت شدند. مخالفان نتانیاهو اون رو به فساد اقتصادی متهم می‌کنن. هفته هاست که هر شنبه معترضان اسرائیلی علیه نتانیاهو به خیابان‌ها میان. همکارم بابک اسحاقی از اورشلیم و روبروی خونه نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو همراه ماست. بابک، اعتراض معترضان به چه است؟ بله، همانطوری که می‌بینید مانند هر هفته در چند ماه گذشته آرام آرام تظاهر کنندگان دارن در اینجا در مقابل خانه نخست وزیر جمع میشن. حضور گسترده نیروهای پلیس هم به خوبی در اینجا احساس میشه، زیرا که در هفته‌های گذشته چندین بار این تظاهرات به درگیری‌هایی منجر شد که حتی در یکی از اونها یک افسر پلیس به شدت تظاهر کنندگی را کتک زد که در رسانه‌ها بسیار صحبت شد در این مورد. تظاهر کنندگان خواهان استعفای آقای نتانیاهو هستند. آنها میگویند که آقای نتانیاهو نتونسته که بحران کرونا را به طور کلی و به خوبی مدیریت بکنه و اقتصاد اسرائیل به حد ورشکستگی رسیده. در کنار اون گروه بزرگی دیگر از تظاهر کنندگان در اینجا هستند که ادعا میکنند که نخست وزیری که باید از 2.5 ماه دیگر در دادگاه هر هفته
حضور پیدا بکنه نمیتونه که کشور را مدیریت بکنه و باید از پست نخست وزیری کنار بره. در هر حال ما دیدیم که در هفته‌های گذشته حتی تا 20,000 نفر تظاهر کننده مخالف آقای نتانیاهو در اینجا جمع شدند و با این تظاهر کنندگان که صحبت می‌کردم اونها میگویند که ما تا وقتی که آقای نخست وزیر از پست خودش استعفا نده از اینجا تکان نخواهیم خورد. من الان در کنار خانه آقای نتانیاهو هستم و اینکه آقای نتانیاهو در خانه هست یا نه نمیدونم، ولی خب با سر و صدای زیادی که تظاهر کنندگان در اینجا تولید میکنن حتما صدای اونها به خانه نخست وزیر خواهد رسید. ما از روبروی خانه نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو در نزدیکی میدان پاریس در اورشلیم یا بیت المقدس در اسرائیل، علیرغم توفیق‌هایی که آقای نتانیاهو در هفته‌های اخیر در سیاست خارجه داشته، به نظر نمیاد که معترضانی که به آنچه که فساد اقتصادی او میخونن هنوز از شرایط راضی باشند. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی، بدرود.